ما به خودمون دروغای کوچیک و ظاهرا منطقی میگیم. فردا صبح سرحال‌ترم. باید صبر کنم تا حس و حالش بیاد. یا چیزی مثل این که هنوز ایده خوبی برای شروع کردن ندارم. اما پشت این بهونه‌ها یه حس گناه و شرمندگی یواش یواش رشد میکنه. هرچی کارو بیشتر عقب میندازیم، بار روانیش برامون سنگین‌تر میشه و این سوال مدام تو ذهنمون میچرخه که چرا من نمیتونم مثل بقیه کارامو سر وقت انجام بدم؟ یعنی هستن آدمای دیگه‌ای هم مثل من که با چرخیدن تو تلگرام و اینستاگرام و 100 تا جای دیگه گند بزنن به زندگیشون. سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام با چند تا راهکار علمی و عملی برای همیشه پرونده اهمالکاری و تعلل رو تو ذهنتون ببندم. اگه میخوای تو مسیر رشد دیگه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چی بوده. خیلی از ماها وقتی میخوایم با اهمالکاری و تعلل و پشت گوش انداختن کارا بجنگیم، مستقیم میریم سراغ راهکارهای قدیمی و کلاسیک، چیزایی مثل تودو لیستا، تقویمای رنگارنگ و ابزارهای مدیریت زمان. اما اکثر مواقع با همه این برنامه‌ریزی‌هایی که میکنیم، با همه این کارهایی که انجام میدیم، بازم انگار داریم کارا رو به تعویق میندازیم. واقعا دلیل این قضیه چیه؟ برای پیدا کردن جواب این مسئله اول میریم سراغ یکی از بزرگترین محققای حوزه اهمالکاری، دکتر تیموتی پیچل، روانشناس دانشگاه کارلتون کانادا. دکتر پیچل یه چیزی حدود 20 سال از عمرشو صرف تحقیق روی بحث اهمالکاری کرده و حاصل یک عمر تجربه ایشون توی این حوزه رو میشه تو یه جمله خلاصش کرد، یه جمله کلیدی و طلایی: اهمالکاری یه مشکل مدیریت احساساته، نه مشکل مدیریت زمان. باورش یکم سخته، ولی این نظریه داره میگه که ما کارا رو عقب نمیندازیم به خاطر اینکه بلد نیستیم زمان بندی کنیم، بلد نیستیم برنامه ریزی کنیم. نه، مشکل چیز دیگه ایه. مشکل اینه که اون کارهایی که میخوایم انجام بدیم حسای بدی بهمون میدن، حسایی مثل غم و اندوه، مثل اضطراب، خستگی، ناامیدی، حتی گاهی اوقات شک کردن به خودمون. اهمال کاری در واقع یه استراتژی برای فرار مغز از این موقعیت هاست. دکتر پیچل به این فرار مغزه میگه ترمیم خلق و خوی کوتاه مدت. یعنی چی؟ یعنی مغزمون به محض اینکه ما به کار سختی میخوریم، به یه کار ناخوشایندی میخوریم، میاد اولین استراتژی که برای خودش تعیین میکنه اینه که از اون موقعیت فرار کنه تا ما حال بهتری داشته باشیم، تو حال بد باقی نمون. مغزمون استراتژی بدی تو اون لحظه شاید به نظر میاد انتخاب نکرده باشه، اما واقعیتش اینه که ما اون لحظه رو انگار به خیر و خوش میگذرونیم اونطور که به نظرمون میاد. اما کسی که باید بعداً تاوان پس بده خود ما در آینده است. اون شب بیداری قبل امتحان، حسای بد همراهش، اون راندمان پایین کارمون و چیزای شبیه به اینا، اون تاوانیه که خود من در آینده باید بابت اون کوتاهی و اهمال کاریم در اون لحظه بپردازم. این نظریه خیلی خوب بهمون توضیح میده که چرا ابزارهای مدیریت زمان به تنهایی در مورد اهمال کاری کاری از پیش نمیبرن. تو میتونی تقویم تو برداری، تقویم کارهای روزانه تو برداری و توش یادداشت بذاری که من امروز ساعت 3 بعد از ظهر گزارش مهم کاریمو مینویسم. ساعت 3 میشه، اما اون حس الان حسش نیست، الان حالشو ندارم، میاد سراغ تو بازم نوشتن گزارش رو مثل چند روز قبل عقب میندازیش. راستش اینه که ابزارهای مدیریت زمان علامت بیماری که اون زمان مدیریت نشده است و میتونن و میان هدف میگیرن، اما نمیان علتشو بررسی کنن، نمیتونن در واقع بیان علت بیماری رو هدف بگیرن. علت بیماری چیه؟ همون فرار از حسای بد. اینجوریه که ابزارهای مدیریت زمان اینجا خیلی کارآمد نیستن. تو این مورد اهمال کاری اشتباه اکثر ما اینه که میگیم خب من برنامه ریزی ندارم، من نیومدم مثلا لیست کارهای روزانه‌مو بنویسم و طبق اون پیش برم، در صورتی که دکتر پیچل میگه اصلا مسئله مدیریت زمان نیست. اون حسای بد رو باید ببینیم که باهاشون چی کار میکنیم، اون حسایی که وقتی داریم یه کار جدی رو انجام میدیم بهمون حمله میکنن. حالا برای اینکه بفهمیم، با اینکه میدونیم این اهمال کاری نهایتاً به ضرر خودمونه، چرا باز کارا رو داریم عقب میندازیم، باید یه سفر کوتاهی بریم داخل مغزمون. اهمال کاری نتیجه یه جنگ داخلی بین 2 تا بخش خیلی مهم از
مغز ماست. اولی سیستم لیمبیک یا لیمبیک سیستم و دومی قشر پیشانی یا پریفرانتال کورتکس. سیستم لیمبیک یکی از قدیمی ترین و غریزی ترین بخشای مغز ماست. مرکز هیجانات، مرکز لذت، مرکز درد و فقط یه قانون ساده داره: برو بگرد دنبال لذت فوری و از درد آنی فرار کن. اونطور که دکتر پیچل میگه میتونیم این سیستم لیمبیک رو به یه میمون ارضای فوری تشبیهش کنیم که فقط میگرده ببینه همین الان چی بهتره، چی سرمو گرم میکنه، چی حالمو بهتر میکنه. و اصلا در مورد اینکه تو برنامه‌ت برای مثلا آینده پیش رو چیه یا برنامه‌های بلند مدتت برای زندگی چیه اصلا هیچ کاری نداره. اون هر وقت که ما میخوریم به پست یه کار سخت و جدی شروع میکنه داد و فریاد کردن، شروع میکنه جیغ و ویغ کردن که دیالا از اینجا برو، اینجا جای خوبی نیست، برو بگرد دنبال یه چیزی که حالتو خوب کنه. حالا این قشر پیشانی مثل یه آدم کت شلوار پوش کراوات زده شق و رقه که میتونه برنامه ریزی های بلند مدت کنه، میتونه تصمیم گیری منطقی کنه و هیجانات آنی تو رو کنترلشون بکنه. دقیقا همین بخشه که میدونه نوشتن اون گزارش کاره تو ساعت 3 بعد از ظهر قراره برا من چیکار کنه، قراره چه تأثیری توی آینده من بذاره. حالا اهمال کاری، تعلل و پشت گوش انداختن کارا دقیقا توی نقطه اتفاق میفته که اون میمون ارضای فوری فرمون کارو، کنترل کارو از دست مدیرعامل مغزمون در میاره و مغز رو هدایت میکنه به اولین نقطه خوشگذرونی و سرگرمی. حالا سوال مهم اینه، احتمالاً برای تو هم همین سوال پیش اومده که پس چطوریه که اکثر مواقع این میمونه است که برنده بازیه؟ چجوریه که همیشه سوار کار اونه؟ انگار من دارم مدام کارامو عقب میندازم. دکتر پیچل میگه اینجا 2 تا دلیل وجود داره که این میمونه برنده باشه. اولین دلیلش دوپامینه. وقتی که ما تسلیم میشیم در مقابل انجام اون کار اصلیه، وقتی که با میستیم دستامون رو میبریم بالا یا به قولی مغزمون از اون موقعیت فرار میکنه و میره سراغ یه کار فرعی، در واقع داره این اتفاق میفته که توی مغز ماده شیمیایی به اسم دوپامین تزریق میشه، اونجا ترشح میشه. دوپامین یا در واقع اون هورمون حال خوب کارش چیه؟ میاد یه پاداش فوری فوتی میده به کاری که داری انجام میدی. حالا تو در حال انجام دادن کار اصلیت نیستی، کار اصلی رو ول کردی، رفتی تو اینستاگرام، رفتی تو چه میدونم شبکه‌های اجتماعی دیگه، رفتی سراغ یه بازی کامپیوتری، یه گیمی چیزی و اونجا میاد پاداش فوری رو داره به اون کار فرعیه میده. اینه که هر بار که تو این کارو میکنی اون یه پاداش فوری میده به اون کار ریز و فرعی که تو داری انجام میدی و این اونو تقویت میکنه. هر بار که این پاداش فوری رو میده بهش داره تقویتش میکنه. در حقیقت با هر اهمال کاری تو انگار داره یه موز هدیه میده، یه موز جایزه میده فوراً به اون میمون ارضای فوری. حالا ای کاش مشکل فقط همین یه دونه بود. مورد دوم اوضاع رو خیلی بدتر میکنه. مورد دومی که باعث تقویت این میمون بازیگوش میشه دنیای مدرن. دنیای مدرن با شبکه‌های اجتماعی، با بازی‌ها و ویدیو گیم‌ها، با ویدیوهایی که میبینی، مجموعه سرگرمی هایی که داره تحویلت میده، در واقع داره تو رو معتاد خودش میکنه، معتاد یه سری پاداش فوری فوتی که فقط اینجا میتونی انقدر سریع به دست بیاریشون. مشکلی که پیش میاد اینه، تو مورد دوپامین تو هر بار که اهمال کاری میکردی داشتی یه دونه موز جایزه میدادی، در واقع دوپامینه داشت یه موز جایزه میداد به اون میمون ارضای فوری. ولی اینجا دنیای مدرن کاری کرده که همه چی شبیه به یه جنگل پر از موز باشه برای آقا میمون. خب پس ما باید چیکار کنیم؟ اصلا راه حلی مگه وجود داره؟ دکتر پیچل میگه بله وجود داره. راه حلش اینه که شما بیای شروع بکنی به تقویت اون مدیرعامل ذهنت و یه سری قاعده قانون هم بیاری بذاری جلو پای اون میمون ارضای فوری. خب حالا که با راهنمایی‌های دکتر پیچل فهمیدیم موضوع از چه قراره، اوضاع چه جوری داره پیش میره، بیاین تا بریم سراغ راهکارهایی که اون به ما ارائه میده. این راهکارها مستقیما میرن سراغ اصل موضوع که همون مدیریت احساسات بد باشه. راه حل اول دکتر پیچل میگه با خودت مهربون باش و خودتو ببخش.
حالا این یعنی چی؟ اون میگه بیا این جنگ داخلی درون خودتو یه بار برای همیشه تمومش کن، یه بار آتش بس بده. بیا با خودت بگو آقا این که من مدام در مقابل اهمال کاری به خودم بگم من تنبلم، من اراده ندارم، من نمیتونم فلان کارو پیش ببرمش، یه بار اینو تمومش کن، یه بار خودتو ببخش بابتش. آقا اصلا تحقیقات نشون داده که دانشجوهایی که بابت اهمالکاری و تعلل تو امتحان اول خودشونو تونستن ببخشن، توانایی اینو پیدا کردن که سطح اهمالکاری خودشونو توی امتحانات دوم و سوم کلی بیارن پایین تر. پس بیا با خودت اینجوری فکر کن، وقتی اهمال کاری اتفاق افتاد به خودت بگو این یه رفلکس معمولی از مغز منه. قاعدتا مغز من خب باید از این موقعیت فرار کنه. مغز اولین استراتژی که میچینه اینه که فرار کنه. پس بیا با خودت بگو این که یه چیز معمولیه، یه چیز عادیه. پس من بابت این اهمال کاری که در این لحظه اتفاق افتاده خودمو میبخشم و میرم به این فکر میکنم که اولین قدم و کوچکترین قدمی که میتونم بردارم تا اینو سطحشو بیارم پایینتر، این اهمال کاریه رو ضعیفش کنم، چی میتونه باشه؟ این از راهکار اول. راه حل دوم یه قانون به اسم فقط شروعش کن. اگه تو شروع کار تو بیای و یهویی با انبوهی از خورده کارا که یه کار اصلی رو میسازن خودتو روبرو کنی، با خودت میگی این یه کوهی از کاره، من اینو اصلا چجوری انجامش بدم، از کجا شروعش کنم، چجوری ادامهش بدم، چجوری تمومش کنم؟ راه حلش اینه بیا فکر کردن به همشو متوقف کن، تمرکزتو از رو همه کار بردار، بذار رو شروع کردنش، فقط شروع کردنش. دکتر پیچل اینجا میگه فرض کن میخوای یه مقاله بنویسی، به جای اینکه بیای به این فکر کنی که من این مقاله رو چطوری اصلا باید برم موضوعش رو پیدا کنم، چطوری برم نمیدونم تحقیق کنم، چجوری گسترشش بدم، چجوری اول آخر براش بذارم، به جای این فکرها بیا فقط به این فکر کن که چجوری شروعش کنی. یعنی چی؟ مثلا فکر کن به این که باید برم موس رو تکون بدم، ببرم رو گزینه ورد رو باز کنم، همین. بیام فقط به این فکر کنم که چجوری یه تیتر براش بنویسم، یه تیتر، یه عنوان بنویسم برای این مقاله. وقتی تو میخوای بری آشپزخونه خونت رو تمیز کنی، اگه به این فکر کنی که 2-3 روزه که دست به سیاه و سفید تو آشپزخونه نزدم، احتمالاً این اتفاق میفته که مثل اون 2-3 روز قبلی بیخیال تمیز کردنش بشی. اما یه کار میتونی بکنی، به یه دونه ظرف فکر کن، یه ظرف کثیف، اون یه دونه رو بردار ببر بذار توی ماشین ظرفشویی و همین به همین یه دونه ظرف فکر کن. حالا این قدم اولو که درست برداری و بری انجامش بدی، باعث میشه که احساس موفقیت کنی تو انجام دادنش و به قدمای بعدی حالا آروم فکر کنی. اینجوری سطح اهمال کاری میاد پایین. تو میتونی در واقع یه حرکتی کرده باشی، یه حرکت آهسته‌ای کرده باشی به سمت اینکه به خودت ثابت کنی کارو میتونی همین لحظه انجام بدی. وقتی تو یه قدم کوچیک برمیداری، حقیقتش اینه که تو داری جلوگیری میکنی از اون حمله یهویی همه احساسات بد به خودت. این باعث میشه که اعتماد به نفست بره بالا، بتونی کارو کوچیک پیش ببری. راه حل سوم اینه که انگیزت رو حک بکنی. حالا این یعنی چی؟ من اینجا اومدم از کمک یه متخصص دیگه تو حوزه اهمال کاری، دکتر پیرز استیل، کمک گرفتم. اون میگه انگیزه ما به 4 تا چیز بستگی داره. برای اینکه سطح اهمال کاری رو کم کنیم، فقط کافیه که این 4 تا چیز رو با هم بیایم هکشون کنیم. دکتر استیل میگه اول بیا ببین اون کاره چقدر برات مهمه، چقدر ارزش داره برات، یا چقدر ازش لذت میبری. اصلا ممکنه با خودت بگی فلان کار چقدر کسل کننده و بی‌معنی هستن. یه مثال سادهش اینه، تو میخوای بری مثلا چه میدونم یه کسب و کار اینترنتی کوچیک راه بندازی، باید بری کلی تحقیق کنی، اول کسب و کار رو یه درکی ازش داشته باشی، تهیه محصول چجوریه، رقبا کیان، چه قیمتی باید بذارم، چجوری مشتری بگیرم، به همه اینا باید فکر کنی دیگه. تو همون نقطه اولش ممکنه با خودت بگی که تو این اوضاع اقتصادی مملکت چه کاری اصلا معنی نداره من بخوام برم این کارو بکنم. خب دکتر استیل میگه بیا اینجا به خودت یادآوری کن که اون کاره میتونه چقدر مهم باشه، چقدر میتونه تاثیر بذاره توی آینده تو، چجوری میتونه تو رو به هدفهای مهم و بزرگت برسونه. یا حتی بعد انجام اون کار بیا به خودت جایزه بده. مثلا اگر
تونستی وارد کار بشی و بری فکر کنی به اینکه چجوری اون کسب و کار کوچیک اینترنتی رو راه بندازی، اونجایی که مثلا رفتی رقباتو بررسی کردی، چکشون کردی ببینی کی به کیه، هر کسی داره چیکار میکنه، اگر موفق از اون قضیه بیرون اومدی یه جایزه برای خودت تعیین کن که اگر من تونستم از این درست بیام بیرون، اگه تونستم رقبا رو شناسایی کنم، قیمتاشون رو در بیارم، شکل کار کردنشون رو بفهمم، یه جایزه به خودم میدم. مثلا خودم رو دعوت میکنم به کافه‌ای که همیشه دوست داشتم برم، اونجا خودم رو مهمون میکنم، مثلا به یه چه میدونم یه چیز کیک خیلی خوشمزه. بعدش بیا ببین چقدر باور داری که میتونی اون کار رو با موفقیت انجامش بدی. با خودت میگی میترسم خرابش کنم یا مثلا بعیده که من پس این کار اصلا بر بیام، اما راه حل داره. راه حلش اینه که قدماتو کوچیک کوچیک برداری. قدمای کوچیک وقتی موفقیتای کوچیک برات میاره، بهت اعتماد به نفس بیشتری میده. بهت میگه اگه تونستی این قدمو انجام بدی، پس قدم بعدی رو هم احتمالاً میتونی، قدمای بعدی رو هم باز میتونی و این باعث میشه کلیت کارو بالاخره انجام بدی. راه حل سومت اینه که بیای بفهمی چقدر زود ممکنه که حواست پرت بشه، بری پی اون لذتای آنی. با خودت میگی من که همش حواسم پی این گوشیه است، مدام دنبال یه سری چیزای حواس پرت کن، اصلا انگار خودم میگردم. راه حل داره، اینم راه حل داره. آستانه این حواس پرتیه رو که درآوردی، فهمیدی مثلا این گوشیه باعث میشه که تو خیلی حواست پرت شه، بیا دور و برتو خلوت کن، از همین گوشیه خودتو خلاص کن، نوتیفیکیشن های گوشی تو ببند مثلا، یا گوشی رو از اتاق ببر بیرون، اصلا بیرون اتاق بذارش. نمیخوای این کارو بکنی، وابستگیت بیشتر از این حرفاست، بذارش رو حالت پرواز که اذیتت نکنه، مدام حواست از اون کار اصلیه پرت نشه. اینجا میتونی از یکی از اون تکنیک‌های مدیریت زمان هم استفاده کنی، تکنیک پومودورو که میگه هر 25 دقیقه که مشغول کارت شدی، تمرکز کردی و کارتو انجام دادی، 5 دقیقه به خودت استراحت بده. تو چهارمین حرکت برای هک کردن انگیزه، بیا و اون پاداشایی که قراره به خودت بدی، پاداشایی که قراره سهم تو بشن و فوریشون کن. یه کاری کن سریعتر اتفاق بیفتن. این یعنی چی؟ فرض کن یه پروژه بزرگی داری، این پروژه نتایجش قراره چند ماه بعد برای تو بیاد. اگه قرار باشه وایستی که ببینی اون نتایج کی میرسن و آیا نتایج خوبی ان، در واقع پاداشن یا جزا دارن محسوب میشن به نوعی، ممکنه خب نتیجه رو که نمیدونی، داری کاری رو پیش میبری، آیندهشو پیش بینی میکنی ولی نمیدونی نتیجه حتما خوبه که. تازه اگر خوب باشه این نتیجه خیلی به تعویق افتاده است. ذهن آدم، مغز آدم اینو چیز مثبتی فرض نمیکنه و باعث میشه فرار کنیم از اون کار، خود مغز ازش در میره. پس بیا اگه پروژه بزرگه، اونو تقسیمش بکن به بخشای روزانه یا هفتگی، اینجوری پاداشا زودتر از راه میرسن و تو اعتماد به نفست باز دوباره بهتره. اینطوریه که به خودت میگه همه چی معوق نیست با آینده. اینجوری نیست که من هی زحمت بکشم پاداشی نبینم. چیزی که دارم ازت میخوام اینه پاداشای فوری برای کارهای کوچیک کوچیک. چیزی که تو این اپیزود ازش سر در آوردیم این بود که اهمالکاری یه مشکل زمانبندی نیست، یه مشکل احساسیه. مغز ما دائم یه جنگی رو به خودش میبینه، جنگ بین اون میمون ارضای فوری و اون شخصیت مدیرعامل مغزمون. از همه مهمتر اینو یاد گرفتیم که به جای سرزنش خودمون بابت اهمال کاری و تعلل، بیایم با چند تا راهکار ساده علمی و عملی کنترل اوضاع بگیریم تو دست خودمون. حالا اگه از این برنامه خوشت اومد، حتما این اپیزودو هم تماشا کن. تیک تاک یه تیکه سبز کنار هدفات، دنبالش کن.